ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان عزیز در خاطر دارند که در گفتار پیشین کاووس شاه به هاماوران آمد. هفته او را مهمان نوازی کردند. یکی از بربرستان سپاه تاخت آورد، کاووس و نامآورانش را در حصار بند ساخت. سودابه هم از پدر خواهش کرد که او را یا بیگناه سر ببرند یا به نزد کاووس شاه ببرند. پدر راضی شد و سودابه را نزد شهریار آوردند. در این میان افراسیاب به ایران تاخت آورد و دنیا را بر ایرانیان سیاه کرد. گروهی از ایرانیان سوی زابلستان شدند تا از رستم دستان خواهش کنند که پناه ایران باشد. رستم وعده کرد که ایران را از ترکان تهی خواهد ساخت و زود به شاه هاماوران نامه فرستاد تا کاووس را رها کند، وگرنه جنگ رستم را آماده باشد. شهریار هاماوران از رها کردن کاووس شاه سر پیچید. رستم بر رخش نشست و با سپاهیگران به هاماوران شباخون زد. شهریار هاماوران از مصر و بربر کمک و پشتبانی خواست. رستم با لشکر 3 شاه جنگید. شاه مصر را مغلوب ساخت، شاه بربرستان اسیر افتاد. شاه هاماوران مجبور شد کاووس را همراه سودابه و دیگر نامآوران رها سازد. کاووس شاه همراه سودابه و گیو و گودرز و توس از حصار بیرون آمدند. کاووس به لشکرگاه آمد. در اطراف او از بربرستان و مصر و هاماوران سپاهیان انجمن شدند و سپاهش از 300,000 افزون شد. و کاووس شاه به سودابه فرمود کاندر نشین نهان رو چو خورشید زیر زمین. به لشکرگاه آورد لشکر ز شهر، ز گیتی بر این گونه جوینده بهر. بر او انجمن شد ز بربر سوار، ز مصر و ز هاماوران 100,000. سپاهش فزون شد ز 300,000، زرهدار و برگستوانور سوار. و اکنون بشنوید دنباله داستان را. گویندگان نرزالله، گلنسا زمانی، عبدالقادر منیازوف و بیرنگ کوهدامنی.
فرستادن کاووس به نزد قیصر روم و افراسیاب. فرستاده شد نزد قیصر ز شاه، سواری که اندر نوردید راه. بفرمود کز نامداران روم، کسی کو بتازد به بر و به بوم. فرستاد باید به نزدیک من، برافروختن رای تاریک من. جهان دیده باید اینان دار بس، اینان و سپر بایدش یار بس. چنین لشکر باید از مرز روم، که آیند با من با بادبوم. پس آگاهی آمد ز هاماوران، به دشت سواران نیزاوران. که رستم به مصر و به بربر چه کرد، بران شهریاران به روزی نبرد. دلیر بجستند گردی سوار، اینان پیچ و اسپافگن و نیزدار. نبشتند نامه یکی شاهوار، سخنهای شایسته آبدار. که ما شاه را سر به سر چاکریم، جهان جز به فرمان او نسپریم. چو از گرگساران بیامد سپاه، که جویند گاهی سرافراز شاه. دلی ما شد از کار ایشان به درد، که دلشان چنین برتری یاد کرد. همه تخت تو خواست افراسیاب، چنین بد مبیناد هرگز به خواب. همه نامداران شمشیر زن، بر این کینگه بر شدیم انجمن. برفتیم با نیزه های دراز، برو تلخ کردیم آرام و ناز. از ایشان و از ما بسی کشته شد، زمانه به هر نیک و بد گشته شد. کنون آمد از کار تو آگهی، که تازه شد آن فر شاهنشهی. چو تو برگرایی ز بربر اینان، به گردن برآریم یکسر سنان. زمین کوه تا کوه پرخون کنیم، ز خونشان جهان رود جیحون کنیم. فرستاده باره برافگند و رفت، به بربرستان روی بنهاد تفت. چو نامه بر شاه ایران رسید، بدین گونه گفتار بایسته دید. از ایشان پسند آمدش کار کرد، به افراسیاب آن زمان نامه کرد. که ایران بپرداز و بیشی مجوی، سری ما شد از تو پر از گفتگوی. تو را شهر توران بسنده است خود، چرا خیره می دست یازی ببد. فزونی مجویر شدی بی نیاز، که زو داردت پیش رنجی دراز. تو را کهتری کار بستن نکوست، نگه داشتن بر تنی خیش پوست. ندانی که ایران نشستی من است، جهان سر به سر زیر دستی من است. پلنگی ژیان گرچه باشد دلیر، نیارد شدن پیش چنگال شیر. چو نامه به مهر اندر آمد بداد، به دستی یکی گردی پهلو نژاد. ستود نامه از شاه و ره برگرفت، همی رفت پویان براه ای شگفت. چو آمد بر شاه ترکان و چین، زمین را ببوسید و کرد آفرین. بدو داد پیغام ها بی شمار، همان نامه
نامور شهریار. چون نامه برخواند افراسیاب، سرش گشت پرکین و دل پرشتاب. فرستاد پاسخ که این گفتگوی نزیبد جز از مردمی زیشت خوی. تو را گر سزا بود ایران بدان، نیازت نبودی به هاماوران. کنون آمدم جنگ را ساخته، درفشی درفشان برافراخته. برو بوم ایران درویم مراست، بباید شنیدن سخنهای راست. همه شهر ایران سرای من است، که تور فریدون نیای من است. و دیگر به بازوی شمشیر زن، تهی کردم از تازیان انجمن. به شمشیر بستانم از کوه تیغ، عقاب اندر آرم ز تاریک میغ. بیاراست لشکر کران تا کران، به گرز و به تیغ و به تیر و سنان. پس آنگه سوی نامور با شتاب، بیامد همان نیز افراسیاب. چو بشنید کاووس گفتار اوی، بیاراست لشکر به پیکار اوی. ز بربر بیامد سوی تازیان، یکی لشکری بیکران و میان. به جنگش بیاراست افراسیاب، به گردون همی خاک برزد ز آب. جهان پر شد از ناله بوق و کوس، زمین آهنین شد سپهر آبنوس. ز زخم تبرزین و از بسترنگ، همی موج خون خواست از دشت جنگ. تهمتن بغرید در قلبگاه، به یک حمله بدرید قلبی سپاه. سری بخت گردان افراسیاب، در این رزمگاه اندر آمد به خواب. سپهدار چون کار زانگونه دید، به آتش بجوشید همچون نبید. با آواز گفت ای دلیران من، گزیده بزرگان و شیران من. شما را ز بهر چنین روزگار، همه پرورانیدم اندر کنار. که با دشمنم تیغ بازی کنید، بدین گونه در جنگ تازی کنید. بکوشید هم پوش جنگ آورید، جهان را به کاووس تنگ آورید. یلان را به ژوپین و خنجر زنید، سری سرکشان را ز تن برکنید. همان رستمی سگزی شیردل، که از تیغ او گشت گردون خجل. بود کز دلیری به بند آورید، سرش را به دامی کمند آورید. هر آن کس که او را به دشتی نبرد، ز زینی پلنگ اندر آرد به گرد. بدو شاهی و چتر و دختر دهم، همش نام اسپهبدی برنهم. همان شهر ایران سپارم ورا، به گردون گردان برآرم ورا. چو ترکان شنیدند گفتار اوی، سراسر سوی رزم کردند روی. دلیران ایران سراسر سران، به دست اندرون گرزهای گران. بکشتند چندان ز توران گروه، که پیدا نبود دشت و دریا و کوه. دو بهره ز توران سپه کشته شد، ز خونشان زمین چون گل آغشته شد. سری بخت ترکان در آمد به خواب، گریزان شد از رستم افراسیاب. بشد تیز با لشکر غوریان، بدان سود جستن سر آمد زیان. چو گشتی زمانه بدان گونه دید، ز غوران سوی شهر توران کشید. دلش خسته و کشته لشکر دو بهر، همه نوش جست از جهان یافت زهر.
آراستن کاووس جهان را. بیامد سوی پارس کاووس کی، جهانی به شادی نو افکند پی. بیاراست تخت و بگسترد داد، به شادی و خوردن در اندر گشاد. فرستاد هر سو یکی پهلوان، جهاندار و بیدار و روشن روان. به مرو و نشاپور و بلخ و هری، فرستاد بر هر سوی لشکری. جهانی پر از داد شد یک سره، همی روی برگاشت گرگ از بره. ز بس گنج و زیبایی و فرهی، پری مردم و دیو گشتش رهی. همه پیش کاووس کهتر شدند، همه تاجدارانش لشکر شدند. جهان پهلوانی به رستم سپرد، همه روزگار بهی زو شمرد. یکی جای کرد اندر البرز کوه، که دیو از چنان رنج ها بد ستوه. بفرمود تا سنگ خارا کنند، دو خانه برو هر یکی 10 کمند. بیارست آخر به سنگ اندرون، ز پولاد میخ و ز خارا ستون. ببستند اسبان جنگی دروی، هم استر عماری کش و راه جوی. یکی خانه را زابگینه بساخت، زبرجد به هر جای اندر نشاخت. چنین جای بودش خرام و خورش، که باشدش از خوردنی پرورش. ز جزع یمانی یکی گنبدی، نشستنگه نامور موبدی. ازیرا چنین جایگه کرد راست، که دانش از آن جای هرگز نکاست. 2 خانه ز بهر سلیح نبرد، بفرمود از نقره خام کرد. یکی کاخ زرین ز بهر نشست، برآورد بالاش را بر 2 شست. ز پیروزه کرده برو بر نگار، در ایوانش یاقوت برده به کار. چنین جایگاهی که دل خواست راست، که روزی بیفزود و هرگز نکاست. نبودی تموزیچ پیدا نه دی، هوا عنبرین بود و بارانش می. همه ساله روزش بهاران بودی، گلان چون رخ گلعذاران بودی. ز درد و غم و رنج دل دور بود، بدی را تن دیو رنجور بود. به خواب اندر آمد سر روزگار، ز خوبی و از داد آموزگار. به رنجش گرفتار دیوان بودند، ز بادافره وی غریوان بودند.
گمراه کردن ابلیس کاووس را و به آسمان رفتن کاووس. چنان بود که ابلیس روزی پگاه یکی انجمن کرد پنهان ز شاه. به دیوان چنین گفت که امروز کار برنج و بسختی است با شهریار. یکی دیو باید کنون چرب دست که داند همه رسم و راهی نشست. شود جان کاووس بیره کند و دیوان بر این رنج کوته کند. بگرداندش سر یزدان پاک فشاند بر آن فر زیباش خاک. شنیدند و بر دل گرفتند یاد کس از بیم کاووس پاسخ نداد. یکی دیوی دیشخیم بر پای خواست چنین گفت که این نغز کاری مراست. بگردانمش سر ز دین خدای کس این راز جز من نیارد بجای. غلامی بیاراست از خویشتن سخنگوی و شایسته انجمن. همی بود تا نامور شهریار ز پهلو برون رفت بهر شکار. بیامد به پیشش زمین بوس داد یکی دسته گل به کاووس داد. چنین گفت که این فر زیبای تو همی چرخی گردان سزد جای تو. به کامی تو شد روی گیتی همه شبانی و گردن فرازان رمه. یکی کار مانده است تا در جهان نشانی تو هرگز نگردد نهان. چی دارد همی آفتاب از تو راز که چون گرددن در نشیب و فراز. چگونه است ماه و شب و روز چیست بر این گردشی چرخ سالار کیست. گرفتی زمین وانچه بود کامی تو شود آسمان نیز در دامی تو. دل شاه از آن دل بیراه شد روانش ز اندیشه کوتاه شد. گمانش چنین بود که گردان سپهر به گیتی مرا در نموده است چیر. ندانست که این چرخ را پایه نیست ستاره فراوان و ایزید یکیست. همه زیر فرمانش بیچاره اند که با شورش و جنگ و پتیاره اند. جهان آفرین بی نیاز است از این ز بهری تو باید سپهر و زمین. پراندیشه شد جان آن پادشاه که تا چون شود بی پرند در هوا. ز دانندگان بس بپرسید شاه کز این خاک چند است تا چرخ و ماه. ستاره شمر گفت و خسرو شنید یکی کژ و ناخوب چاره گزید. بفرمود پس تا به هنگام خواب برفتند سوی نشیم عقاب. از آن بچه بسیار برداشتند به هر خانه یک دو بگذاشتند. همی پرورانیدشان سال و ماه به مرغ و کباب و بره چندگاه. چون نیرو گرفتند هر یک چو شیر بر آن سان که غرم اندر آرند زیر. ز عودی قماری یکی تخت کرد سری تخت ها را به زر سخت کرد. و پهلوش بر نیزه های دراز ببست و بر آن گونه بر کرد ساز. بیاویخت بر نیزه رانی بره ببست اندر اندیشه دل یک سره. از آن پس عقابی دلاور چهار بیاورد و بر تخت بس استوار.
نشست از بری تخت کاووسی کی، نهاده به پیش اندرون جامی می. چو شد گرسینه تیز پران عقاب، سوی گوشت کردند هر یک شتاب. ز روی زمین تخت برداشتند، ز هامون به ابر اندر افراشتند. بدان حد کشان بود نیرو بجای، سوی گوشت کردند آهنگو رای. شنیدم که کاووس از آن بر فلک، همی رفت تا بگذرد از ملک. دیگر گفت از آن رفت بر آسمان، که تا جنگ سازد به تیر و کمان. ز هر گونه هست آوازی این، نداند بجوز پرخرد رازی این. پریدند بسیار و ماندند باز، چنان باشد آن کس که گیردش آز. چو با مرغی پرنده نیرو نماند، غمین گشت و پرها به حی در نشاند. نگونسار گشتند از ابری سیاه، کشان از هوا نیزه و تخت شاه. سوی بیشه شهر چین آمدند، به آمل بروی زمین آمدند. نکردش تباه از شگفتی جهان، همی بودنی داشت اندر نهان. سیاووش از او خواست آمد پدید، ببایست لخت چمید و چرید. به جای بزرگی و تختی نشست، پشیمانی و رنج بودش به دست. بمانده به بیشت درون خوار و زار، نیایش همی کرد با کردگار. باز آوردن رستم کاووس را. همی کرد پوزش ز کرده گناه، ورا می بجستند هر سو سپاه. خبر یافت زو رستم و گیو و طوس، برفتند با لشکر گشن و کوس. بر رستم چنین گفت گودرز پیر، که تا کرد مادر مرا سیر شیر. همی بینم اندر جهان تاج و تخت، کیان و بزرگان بیدار بخت. چو کاووس خودکامه اندر جهان، ندیدم کسی از کهان و مهان. خرد نیست او را نه دین و نه رای، نه هوشش بجای است و نه دل بجای. تو گویی بسرش اندرون مغز نیست، یک اندیشه او همی نغز نیست. کس از نامداران پیشین زمان،
نکردند آهنگ زی آسمان. چو دیوانگان است بیهوش و رای، به هر باد کاید بجنبد ز جای. رسیدند پس پهلوانان بدوی، نکوهش کن و تیز و پرخاش جوی. بدو گفت گودرز بیمارسان، تو را جای زیباتر از شارسان. به دشمن دهی هر زمان جای خیش، نگویی به کس بیهوده رای خیش. سه بارت چنین رنج و سختی فتاد، سرت ز آزمایش نگشت اوستاد. کشیدی سپه را به مازندران، نگر تا چه سختی رسید اندران. دگر باره مهمان دشمن شدی، صنم بودی او را برهمن شدی. به گیتی جز از پاک یزدان نماند، که منشور تیغ تو را برنخواند. به جنگ زمین سر به سر تاختی، کنون با آسمان نیز پرداختی. ز یک دست چون برتر آیی همی، برابر به جنگ اندر آیی همی. نگه کن که تا چند گونه بلا، به پیش آمدت یافتی زور ها. پس از تو بر این داستان ها زنند، که شاهی برآمد به چرخ بلند. که تا ماه و خورشید را بنگرد، ستاره همه یک به یک بشمرد. چنان کن که بیدار شاهان کنند، ستاینده و نیک خواهان کنند. جز از بندگی تا توانی مجوی، مزن دست در نیک و بد جز بدوی. فرو ماند کاووس و تشویر خورد، از آن نامداران و مردان مرد. چنین داد پاسخ که از راستی، نیاید بداد اندرون کاستی. همه داد گفتی و بیداد نیست، ز دام تو جان من آزاد نیست. همی ریخت از دیدگان آب زرد، همی از جهان آفرین یاد کرد. بسیچید و اندر اماری نشست، پشیمانی و درد بودش به دست. چو آمد سوی تختگاه بلند، دلش زان چنان کار ماندن نژند. 40 روز در نزد یزدان به پای، بپیمود خاک و بپرداخت جای. ز شرم از در کاخ بیرون نرفت، همی پوست گفتی برو بر بکفت. همی ریخت بالابه از دیده خون، همی خواست آمرزش از رهنمون. ز شرم دل ایران منش کرد پست، خرام و در بار دادن ببست. پشیمان شد و درد بگزید و رنج، نهاده ببخشید بسیار گنج. همی رخ بمالید بر تیر خاک، نیایش کنان پیش یزدان پاک. چو بگذشت یک چند گریان چنین، ببخشود بر وی جهان آفرین. پراگنده آمد ز هر سو سپاه، به نزدیک درگاه کاووس شاه. برافروخت ز آمرزش دادگر، بدانست که از رنجها یافت بر. نشست از بر تخت زر با کلاه، یکی گنج بگشاد در بر سپاه. یکی کار نو ساخت اندر جهان، که تابنده شد بر کهان و مهان. جهان گفتی از داد دیبا شده است، شهنشاه برگاه زیبا شده است.
زهر کشور نامور مهتری که بر سر نهادی بلند افسری. به درگاه کاووس شاه آمدند و آن سرکشیدن براه آمدند. زمانه چنان شد که بود از نخست، به مهر و وفا تاج خسرو بشست. همه مهتران کهتر او شدند، پرستنده و چاکر او شدند. نشست از بر تخت گوهرنگار، ابا تاج و با گرزه گاوسار. در این داستان گفتم آن کم شنود، چنین یاد هرگز کسی را نبود. چنین بود آیین شاه جهان، چنین بود رستم سر پهلوان. کجا پادشاه دادگر بود و بس، نیازش نبودی به فریاد رس. همه داد کرد و همه داد دید، ازیرا که گیتی همه باد دید. بدون مقصد عالی ما، بدون مقصد عالی نتوانیم رسید. هم اگر پیش نهد لطف شما چند یا خدا ای گدایان خرابات، ای گدایان خرابات، خدا یار شما. چشم آمداری زن آبی زاهدان
شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.